یا حبیبم یا محمد یا رسولم یا محمد sizga bo'lsin ummatingizdan durud salovat Muhammad ya habibim alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah. به هر یک انسان لازم است که از خداوند دائما در طلب دعا باشد که خداوندا بر من یک دوست روبرو کن که دائما در همه حالت، خواه در مصیبت باشد خواه در خرسنده باشد، من به همراه و همدرد باشد. دوست همچنان باشد که اگر از دوستش یگان رنج و کلفت بیند در راه خفه نشود و به صبر کند. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در یک حدیث مبارک می فرمایند که شرط الالفتی ترک الکلفتی، یعنی شرط دوست همین که هر رنج و کلفتی که از دوست دیدگیش گذر کند، یعنی بخشد. حضرت می فرمایند که گر غبار خاطر از دوستان بینی مرنج، که از دعای دشمنان بهتر بود دشنام دوست. انسان باید از بین مردمان دوست بیغرض را انتخاب کند، اما این خیل دوستان صادق به نهایت کم، نادر و نایاب بدهند. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم می فرمایند که اگر تو دوستت سنجیدن خواهی و یگان کار کتی در غضب کن. اگر در حالت همه غضبش به تو انصاف کند با وی دوستی کن، اگر تو انصاف نکند از وی دوری کن می فرمایند. از ابو هریره رضی الله عنه روایت است که رسول الله صلی الله علیه و سلم می فرمایند که یک آدم در راه یک کس را دیده می پرسد که ای برادر کجا رفته ایستاده ای؟ این برادر می گوید که من به فلان قشلاق رفتم. برای سیر رفتادی؟ یک فلانچه و یک زیارت برفتادیم. وی به تو خیش توار میگوید؟ نه. یا که با یک معامله داره میگوید؟ نه. برای سی میری نوشم تو اون قشلاق با اون آدم بیگانه گفتم بس وی دوستم، من وی برای دیدار بینی رفتم. بعد اون شخص میگوید که من فرشتم، خداوند منم به پیش تو فرستاد از سبب آنکه تو به یگان غرض دوستت را زیارت کردی، خداوند تو را بهشتی گردانید. گفته فرشته مرحمت میکرده است. دوست باید از دوستش مالش دریغ ندارد، حاجتش برارد، عیب دوستش پوشد، خطاهاش بخشد، حرمت دوستش جاش بموند، دائما حمایتگر وی باشد، با شادی وی شادی کند، با غمش غمخوار شود. محترم عزیزان، فردا روز قیامت در جنت بهترین نعمت بعد دیدن جمال الله حق سبحانه و تعالی این دیدار دوستان بده است. جلال الدین رومی در یک روبایشان دوست را ستایش کرده میگویند که ای دوست، ای دوست، ای دوست، ای دوست، جبر تو از آن کشم که روی تو نکوست. مردم گویند بهشت خواهی یا دوست، ای بیخبران بهشت با دوست نکوست. خداوند فردا قیامت در جنت در حلقه دوستان با هم نشین حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم نشستن را نصیب روزی گرداند. آمین و رب العالمین. یا حبیب